اولین چیزی که در دنیا آفریده شد چی بود؟ الله متعال همیشه است و همیشه خواهد بود. تمام چیز را الله متعال آفریده و روز میرسد که تمام چیز به حکم و به امر الله متعال از بین خواهد رفت. حضرت عباده بن صامت رضی الله تعالی عنه میگه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند که از همه چیز که اول قلم را الله متعال آفریده است. قلم به الله متعال گفته که ما چی را بنویسم؟ الله متعال میگه که تا قیامت هر چیزی که اتفاق میفته، هر چیزی که در کائنات است تمامش نوشته بکن. در یک حدیث دیگر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده است که الله متعال تقریبا 50,000 سال پیش از به وجود آمدن و آفریده شدن زمین و کائنات تقدیر و قسمت و همه چیزی که اتفاق میفته را الله متعال نوشته کرده است. خب نظر به این منابع و نظر به این احادیث گفتم میتوانیم اولین چیزی که آفریده شده است قلم بوده است که تقدیر تمام انسانها و تمام مخلوقات این زمین را نوشته کرده تا روز قیامت. عزیزان فراموش نکنید که ویدیو را لایک بکنید و به نیت ثواب حتما در قسمت کامنت سبحان الله نوشته